سلام، به کانال صدای قلب‌های عاشق خوش آمدید. داستان واقعی و عاشقانه شادی و محمد. زیاد نمیشناختمش، فقط میدونستم خوشگله. شناختم در حد این بود که همسایه خالمیناست. یه روز گوشیم زنگ خورد، برداشتم گفتم سلام، شما باید شادی باشی. گفتم بله. و شما؟ گفت همسایه سهیلنا. گفتم ببخشید کدومشون؟ آخه یه داداش هم داشت. گفت محمد. نمیدونم چرا خوشحال شدم، آخه خیلی خوشگل بود. گفت من شما رو چند بار تو پارک دیدم، ازتون خیلی خوشم اومد. شمارتون از گوشی سهیل برداشتم. با یه تشر ساختگی گفتم شما به چه حقی این کارو کردید؟ گفت خب دوست داشتم. قطع کردم. شب پیام داده بود، ولی چون داشتم فوتبال میدیدم متوجه پیام نشده بودم. بعد از فوتبال پیام داد ببخشید فکر نمی‌کردم دیگه پیام بدید، داشتم فوتبال میدیدم. گفت پس پرسپولیسید؟ گفتم بله. هی پیام داد، گفتم نمیدونم چرا دارم جوابتون رو میدم. رابطمون خوب شد، تا ساعت 3 شب پیام میدادیم به هم، زیاد با هم حرف میزدیم. به جایی رسیده بود که وقتی فکر میکردم ازم جدا شده گریم میگرفت. وقتی ناراحت میشد، دیوونه میشد، خودمو کوچیک میکردم تا از دلش در بیارم. هر وقت مشروب میخورد زنگ میزد و به من فحش میداد. میدونستم مست میکنه. میگفتم بگو خودتو خالی کن. همش بهش میگفتم مشروب نخور. اونم میگفت بعضی وقتا میخوره. پسر خالم ماجرا رو میدونست. بچه است دیگه، 12 سال از من کوچیکتره. از من 6 سال کوچیکتر بود. روز عید محمد گیر داد که میخواست ببینه منو تو پارک. حالا ساعت 12 ظهر اول فروردین به زور پسر خالمون کشوندم توی پارک همو ببینیم. یه پسره گیر داده بود به من، به محمد گفتم و محمد دنبالش کرد و اونو با کفش میزد. نگران بودم کسی ما رو نبینه، ولی خالم دید. آبروم اونجا رفت، چون خالم به همه خاله هام گفت. من خودم قبلا به خاله کوچیکم گفته بودم، چون اون مثل خواهرم بود. تقریبا همه میدونستن. خط 12 بود. اون 2 ماه پولش اومده بود 33,000 تومان، ولی با هر ترفندی بود خانوادم رو راضی کردم که پرداخت کنن و چیزی نگن. روز 16 فروردین بود که مامانم گوشیمو گرفت. گفت امشب میخوام این پیشم باشه. مجبور شدم قبل اینکه بابام بفهمه قضیه رو به مامانم بگم. اون روز اعتماد خانوادم از دست دادم. مامانم گفت اگه فردا باهاش به هم نزنی به بابات میگم. از اون شب کارم شده بود گریه. تو مدرسه فقط گریه میکردم. دوستم همینجوری مونده بود که چیکار کنه. هیچی نخورده بودم تا ساعت 3 که رسیدم خونه. مامانم تلفن رو داد دستم و گفت تمومش کن. خیلی داغون بودم. زنگ زدم بهش، گوشی رو گذاشته بود رو آیفون مامانم. محمد گفت چطوری؟ عشقم چقدر دیر زنگ زدی امروز؟ با بغض گفتم پیش مامانمم. گفت چرت و پرت نگو، گوشی رو بده مامانت. دادم به مامانم. گفت سلام مامان، تو رو خدا با اون کاری نداشته باشید، آدرس بدین، هر جا گفتید میام منو بزنید بکشید، با اون کاری نداشته باشید. مامانم با عصبانیت گفت تو چی درباره این ما فکر کردی؟ به دختر من گفتی مامانت مریضه که بهت ترحم کنه. پاتو بکش از زندگی دخترم گول نزن. اون گریه میکرد و من التماس میکردم، ولی تموم شد. شب ساعت 11 تلفن زنگ خورد. عمش بود. گفت محمد راه افتاده بیاد تهران، حالش بد بود. شمارتون رو داد، گفت زنگ بزنم ببینم حال شما چطوره. آخه رفته بود خونه عمش بندرعباس. میدونستم اونجاست و گوشی رو آیفون. گفتم مواظب خودت باش. شانس آوردم بابام نفهمید. صبح ساعت 11 زنگ زدم به گوشی عمش. گفتم اونجا بود نه؟ گفت آره و حالش خیلی بد بود. آوردیمش لب دریا، هی قلیون کشید، هی حالش بدتر شد. شب اصلا نخوابیده. دلم خیلی براش سوخت. مامانم قور میزد. هفته بعد یه کارت تلفن خریدم. تو راه مدرسه زنگ زدم بهش. حرف نزدم، فقط صداشو شنیدم. زنگ زده بود 118 منطقه. تلفن رو فهمیده بود. به پسر خالم گفته بود به من بگه دوباره زنگ بزنم. اون روز وقتی زنگ زدم گفت شادی فقط نکنه میدونم تویی. بغضم ترکید. گفت دلم برات تنگ شده بی معرفت.
گریم شدید شد. گفت هر روز از راه مدرسه زنگ بزن صداتو بشنوم. منم گفتم باشه. مامانم بعد از یه هفته گوشیمو داد. اینجوری بعضی وقتا بهش پیام میدادم ولی رمز گذاشته بود، اونم اصلا پیام نمیداد تا من بدم برام حلقه فرستاد. از طرف پسر خالم توی خرداد ما یه روز بهش زنگ زدم، گفتم سلام خوبی؟ سر شلوغ بود، هی قطع میکرد. دوباره زدم گفتم امشب خونهشون هیئته. بعد یهو گفت میای با هم تموم کنیم؟ منم با خنده گفتم از خودمه. فکر کردم شوخی میکنه. بعد گفت پس قطع کن. گفتم خودت قطع کن. گفت مواظب خودت باش، خداحافظ. به همین راحتی رابطه 4 ماهه ما تموم شد. اصلا باورم نمیشد. ولی محمد ولم کرد. پسر خالم زنگ زد گفت محمد میگه خوشبخت باشی. فقط کارم شده بود گریه به خاطر کسی که ولم کرده بود و شوخی میکرد. یادم نمیره تا یه هفته همش فشارم میافتاد، غذا نمیخوردم، شبانه روز درمانگاه بودم، زیر سرم بودم، توی تیرما بود. یه روز الکی بهش پیام اشتباهی دادم، گفت خر خودتی نفهم. گفتم خفه شو، دستم خورده رو اسمت. گفت آره جون مامانت دستت خورده، منم گوش دراز. خلاصه هی اون گفت هی من گفتم. یه فحشای بدی که اصلا تو خوابم نمیدم از دهنش بشنوم گفت حلقه رو پس بده. گفت از اولش سرت شرط بندی کرده بودم، با هم یه قرار رو گذاشته بودیم، همو ببینیم اون وقت هر کی خوب و خوشگل تر بود برنده است. آخه هی میگفتن 2 سال دیگه منو میبینی، به پا میافتی میگی بیا با من باش. واسه همین این قرار رو گذاشتم. از پسر خالم شنیدم گفته بود چون این قدش کوتاهه من روم نمیشه جلوی دوستام نشونش بدم. حالا خیلی هم کوتاه نیستم، 1.60. چند روز بعد پیام داد حلقه چی شد؟ گفتم مسافرتم، پام برسه تهران میدم سهیل بهت بده. هفته بعد حلقه رو دادم پسر خالم توی جعبش نوشت توی چه میدانی حال و روز کسی رو که دیگه هیچ نگاهی دلش رو نمیلرزونه نمیدونی. اوایل مهر بود. از مدرسه اومدم دیدم پیام داد، مثلا اشتباه پیام داده بود. گفتم شما؟ گفت باورم شده. فهمیدم از قصد اون پیامو داده. گفت 2 هفته دیگه دماغمو عمل میکنم. منم از جلوتر قرار گذاشتم. گفتم به سلامتی. بله یادمه. گفت دلم تنگ شده بود، خواستم ببینم حال چطوره. دوستش داشتم ولی دیگه جواب ندادم تا 2-3 هفته بعد که پیام داد فردا عمل دارم. گفتم باشه. گفت حالم بده، خیلی استرس دارم. گفتم استرس چرا عزیزم؟ اتفاقی نمیافته. گفت چون گفته عزیزم آروم شدم. به خدا هیچی مثل تو منو آروم نمیکنه. دلم رفت که رفت. گفتم خودت میدونی دیگه هیچی مثل قبل نیست، خودت نخواستی که باشه. گفت حالا ازت میخوام برگردی. باور کن خیلی دوستت دارم. بعد تو هنوز با کسی دوست نشدم. خر شدم. گفتم دوستت دارم. گفت عاشقتم. دوباره باهاش دوست شدم. همون رابطه قبلی با اینکه دیگه کمتر واسم مهم بود و قصه نمیخوردم. انگار میدونستم یه روز دوباره همه چی تموم میشه. تو روزای سختی کنارش بودم. دوستش که فوت کرد اونم داشت خودکشی میکرد. من با حرفام آرومش میکردم. بارها بهم گفت اگه تو نبودی میمردم. میگفتم من میمیرم، چیکار میکنی؟ گفت به خدا میکشمت اگه بخوای تنها بذاری. خندم میگرفت تا اینکه گفت میخواد یه مدت تنها باشه ولی دوست باشیم، ولی پیام ندیم. قبول کردم. گفت موقع ازدواج من میام خواستگاریت. هرچی گفتم باشه. میدونست پسرم منو دوست داره. واسه همین یه روز گفت شماره ساسانو بده تا بهش بگم تو رو از سرش بیرون کنه. شماره رو ندادم بهش. میترسیدم چون میدونستم آبروم پیش خانواده میبره. دوست نداشتم آبروم تو خانواده بره. گفتم نمیشه. گفت پس با همون خوش باش، دیگه به هم زنگ نزنیم و پیام ندیم. گفتم رابطه که به خاطر یه شماره به هم بخوره همون بهتر که به هم بخوره. خداحافظی کرد و گفت برو بابا. همینو تمام. حرفاش دروغ بود، دروغی صادقانه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد این ویدیو رو لایک کنید و اگر میخواید ویدیوهای بیشتری رو ببینید این چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو بزنید.